بسم الله الرحمن الرحیم. برادران، یک چیز طی شده است که کل نفس ذائقة الموت. موضوع دنیا رفتنی هستیم و علما، اولیاء الله، ائمه معصومین، مخصوصا بالخصوص اسپیشلی امام علی علیه السلام د منې نهج البلاغه درباره موت، درباره مرگ بسیار زیاد مطالب بیان کرده. هولناکی موت را، جان کندن موت را، سختی قبر را، عذاب قبر را بیان کردن. لذا یک چیزی که واضح است او یه که ما شما رفتنی هستیم، مسافر هستیم. بالکل مانند امزی که شما در من کلیپ می‌گردین، ما یک جایی که دوستا رفتی پیکنیک و یک تقریبا 1.5 روز مندی بعد از او سامانه را جمع کردی و طرف خانه رایی شدی. خب نمیشد که ما پورا امونجی خانه خو جور کنی یا امونجی بیشتنی. نه، هر چقدر که سامان جمع کرده بودی، که خود خورده بودی، اونها را دوباره در جای ششتی، من گاڑی شدی و در طرف خانه خو رایی شدی. تقریبا 3.5 گنټه سفر بود. ببخشید. لذا اپس د خانه خاماتی اگر از منی امزی گروپی که ما ششته گویمو مثلا زید مکدی که ما نمورم یا مثلا نمینجی خانه از ماست دیگه ما نمورم شما بورین. و ما حتما از منی از مو امیر ما گفتی که یار ای دیو نشده یا ای یگو مسئله داره، پرابلم داره که چرا، چون که برای 1 روز 2 روز ما امده انجوای خو کدی دیگه حال باید ما بوری چرا در روز زید منه. بالکل امی دنیا در مقابل از دنیا مانند یک پیکنیک ولی هسته که ما اینجا امده باید بعضی از کارها را انجام بدی و برای سفر آخرت خو، برای سفر طولانی سفر و خانه اصلی خو ما رفتنی هستیم. باید مال داشته باشیم، باید زادی راه داشته باشیم، باید مثال که طور پر خدشیرار کسته ما باید داشته باشیم تا در خانه اصلی خو ما باید برسیم. موت که هر روز ما من فیسبوک، من سوشل میدیا میگنی فلان نفر رفت، فلان شخص رفت و تکنولوژی دورم هست. از اول در منبرهای اعلان میشد، بعضی ها میشنوید، بعضی ها نمیشنوید. امروز سوشل میدیا هست، تمام کس خبر مشنه که مثلا فلان نفر فوت کرد. حتی جوان ها هم در مورد بعضی ها میگرنی یا خدا نخواسته بعضی ها خودکشی مونن یا بعضی ها هارت اتیک میشن و مرگ مفاجات هم زیاد شده. اینها یک خطره که گنتی است. ما شما را یاد میده که یا یاد دلاو مونه که ما شما هم رفتنی هستیم. تیاری خواهی کده یا نکده. بالکل مانند از پیکنیک ولی که 1.5 روز نان خوردیم، کباب جور کردیم، باربیکیو جور کردیم، کڑائی خوردیم، منی خو گفتگو کردیم، یک دیسکس کردیم، انجوای کردیم دیگه. از اینجا ما باید بوری و دنیا بالکل این دنیا از ما بالکل امیتر است. عزیزانی من، برادرانی من، لذا باید طرف اعمال خود توجه بدیم، طرف کردار خود توجه بدیم، طرف انسانیت توجه بدیم. کوشش کنیم که اعمال خوب داشته باشیم، کوشش کنیم که نمازای خو بخوانیم. اگر قضا کردیم چرا نماز قضایی خو بخوانیم. روزه نگرفتیم باید روزای خو باید بگیریم. حق مردم رستم که کلان که امروز یک کلان پرابلم است در نظر اسما. حق مردم در خورده اونها را باید ادا کنیم. پیسه یگو کس در شراکت اگر خوردیم عرب کردیم بخری او را پس باید بدیم. قرض گرفته باید قرضداری از نفر را باید پس بدیم، چون که ما به هر حال رفتنی هستیم. اگر مسلمان هستیم، اگر پیروکار اهل بیت هستیم، اگر پیروکار امام زمان هستیم، اگر بر قبر و قیامت و عالم برزخ یقین داریم، پس باید حساب کتاب خود امروز کنیم. امام صادق علیه السلام فرموده که اگر کس محاسبه خو نکنه لیس منا، از مو نیست. امروز روز حساب و کتاب اگر هسته خود اگر ما محاسبه کنیم، سبا از حساب کتاب ما بچاو میشیم که او حساب کتاب بسیار سخت است نسبت به ازی حساب کتاب. خداوند متعال شما را در حفظ و امان خو بیله
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.